Senden başka hayatım yok. Güneş bile aydınlatmaz sabahımı. Dünya döner durur, mevsimler gelir geçer, yine bitmez hüsranım. Senden başka hayatım yok. Güneş bile aydınlatmaz sabahımı. Dünya döner durur, mevsimler gelir geçer, yine bitmez hüsranım. ماندگار. بیا تو عزیزم. تنهایی؟ فقط من و تویی. باران اون کجاست؟ فهمیدم. حتما بابا باشه. آره؟ آره با اونه. چیزی میخوری برات بیارم؟ نه اما یه لیوان آب میخورم. باشه. ادا خنک باشه. باشه. ادا آبجی الان میام. آب خنک نبود، دارم یخ در میارم. پدر مادرت به زودی با هم ازدواج میکنن بارانم. روز یه لباس خوشگل پرنسسی تن دخترم میکنن. حتی از مادرت هم خوشگلتر میشی. نظر چیه؟ نکنه میگی کسی خوشگلتر از مادرم نیست؟ نمیتونم این کارو باش بکنم. اون خیلی برام مهمه. توقع نداشته باش حرفاتو باور کنم. میشه به جای حرف زدن یکم به من گوش کنی؟ نه، به حد کافی به حرفات گوش کردم. لطفاً گوشیو بده به نسا. وقت ندارم. لطفاً گوش کن. طرز فکرت برام مهمه. ببین، ممکنه آدم خوبی نباشم. کارایی که کردم معلومه. توقع ندارم تاییدشون کنی، چون سختیایی که من کشیدم و تو نکشیدی. ولی عشقم نسبت به اون بالاتر از همه چیه. من دیگه میخوام تغییر کنم، میفهمی؟ نسا تنها شانسمه. فقط عشق اون میتونه منو عوض کنه. بهش احتیاج دارم. اگه بهش آسیبی برسونی هرگز نمیبخشمت، میدونی دیگه. آره؟ همه چیزو به همه میگم، فهمیدی؟ باشه، هر طور تو بخوای. ولی تو هم میبینی
عشقم به نسا حقیقت داره. به زودی همه اینو میفهمن. به هر حال بعداً به صحبتمون ادامه میدیم. الان باید قطع کنم. معذرت میخوام. منتظر جواب مهمی هستم که باید بگیرم. با کی حرف میزدی؟ با یه دوست. به لطفت دوستان با تو متفاوتی رو دیدن، برای همینم تعجب کردن. تعجب کردن؟ چرا؟ کسی باور نمیکنه میخوام ازدواج کنم. فکر میکنن نمیتونم تا آخر عمرم به پای یه زن بشینم و وفادار بمونم. ولی من خوب میدونم چی میخوام. فقط تو رو، برای تمام عمرم. منم تو رو میخوام، حتی اگه بیشتر از هر کسی و هر چیزی ناراحتم کرده باشی بازم تو رو میخوام. چون که تنها چیزی که خوشحالم میکنه بازم تویی. باشه ازدواج میکنی. خدایا خواهش میکنم کمکم کن، به هم جسارت بده بتونم با خواهرم حرف بزنم. آبجی لطفاً صبر کن، الان میام. هارون. آره یکم پیش اومد. هر چه زودتر باش حرف بزن، این موضوع باید تموم بشه. هارون صبر کن، من نمیتونم بهش بگم، نمیتونم، جرأتشو ندارم. باور کن نمیتونم بهش بگم. مجبوری بگی ادا، مطمئن باشیم به نفع همه ماست. دیگه وقتش رسیده به این دروغ خاتمه بدیم، میفهمی؟ حتما باید با فریب دادن همدیگه زندگی بکنیم. هیچ کدوممون مستحق این زندگی نیستیم. هرچی زمان بگذره سخت‌ترم میشه، باور کن. زود باش. ببین گفتی برو بیرون، رفتم، ولی الان دیگه نوبت توه. برو تو و باش حرف بزن. خدای من، خدای من، تا زمانی که با چشم ندیده بودم و نشنیده بودم این حقیقت نداشت. میدونستم ولی واقعی نبود. من تو زندگی اونا چی کار دارم؟ مثل دشمن با هم رفتار کردن، از پشت خنجر خوردم، هر روز بیشتر از قبل بیشتر. آبجی لعنتی. آبجی خواهش میکنم، آبجی اینطوری نمیتونی بری. همه چی رو بهت میگم، درو باز کن لطفاً، درو باز کن. خواهش میکنم گوش کن آبجی. آبجی نرو، اجازه بده همه چی رو بهت بگم لطفاً. آبجی خواهش میکنم. آبجی نرو، آبجی خواهش میکنم، به حرفم گوش کن آبجی، نرو لطفاً، نرو آبجی خواهش میکنم. نمیتونی اینطوری بری، باید به حرفم گوش بدی آبجی.
یکی یه دونه من بودی. بهترین هدیه‌ای بودی که مامانم آورده بود. میتونم ادا رو نازش کنم؟ البته دخترم، آوردیم که نازش کنی. اون بچه تو هم هست، خواهرته. میذاری بغلش کنم؟ آره، اما خیلی آروم، خیلی کوچیکه، باید مواظبش باشی. آروم باش. ادا مال منه. ادا بچه منه، همیشه مواظبشم. زود باش ادا، منتظرتم. بیا دیگه. من که مثل تو نمیتونم بپرم آبجی. میتونی، همونطور که یادت دادم میپری. بیا دیگه، بدو آبجی. اون خواهرمه، نفسمه، همدممه. آبجی میترسم، ولم نکنی یه وقت. نه ترس، من کنارتم، مواظبتم. آی ادا، ادا، مگه نگفتی ولم نمی کنی؟ معذرت میخوام آبجی جونم، معذرت میخوام. خواستم یاد بگیری. خیلی درد داری؟ آره. گوشات چقدر بزرگه، تا حالا متوجه نشده بودم. نخند. ناراحت نباش، کسی که گوشاشون بزرگه زیاد عمر میکنن. تو هم زیاد عمر میکنی. پس یعنی تو هم زیاد عمر کنی، چون گوشای تو هم بزرگه، تازه مثل خفاشه. اصلا هم اینطور نیست. دماغ تو شبیه دماغ پینوکیوه. تو خودتو بگو اسکلت. باسنت مثل تخته است، صاف. بهتر از اینه که مثل تو باسن به این بزرگی داشته باشم. اینو باش، به آبجیش چیا که نمیگه. خجالت نمیکشی؟ خجالت نمیکشی؟ وایسا پینوکیو، وایسا، کجا داری در میری؟ وایسا. آبجی موهامو میبافی، خیلی دیرم شده. دختر بزرگ شدی، هنوز موهاتو من برات میبافم. چیکار کنم؟ خودت عادت هم دادی. ببینم ازدواج کنی از خونه بری، اون وقت چی کار میکنی؟ بازم میام پیش خودت تا تو موهامو ببافی. تازه چون تو زودتر از من ازدواج میکنی، پس میام خونه خودت. ببین فکر چیا رو میکنه. تازه از کجا میدونی؟ شاید تو زودتر از من عروسی کردی. چرا اینطوری میگی؟ کشو بده، چون که خوشگلتر از منی. اینطوری نگو، تو خوشگلترین آبجی دنیایی. چه کاره که نمی کردم شبیه تو بشم. زود باش بلند شو. مامان ما رفتیم. خیلی خوشگله، ببینش. طبق این آزمایشات شما باردار هستین. حتی نگفتی دیشب کجا بودی. حداقل به من راستشو بگو. ادا بابا اشتباه متوجه شدی، خونه سوال بوده.
حالا که تو پرنسس تو پیدا کردی من از دستش میدم. وقتی هم پیدا کرده بودم تو از دست داده بودی. تو رو دوست داره. ادا هارون داره ترکم میکنه. چی؟ زن دیگه ای تو زندگیشه. متوجه آبروی همه رو بردی. چقدر نگرانی. آبجی خواهش میکنم بسه دیگه راحتم بذار. با من درست حرف بزن. من خواهرتم. حلقه هارونو پس میدم. آبجی چرا نگو این چه حرفیه که میزنی؟ از اولشم باید همین کارو میکردم. نه آبجی این کارو نکن، اشتباه میکنی. مگه تا حالا اشتباه نکردم؟ ببین خودمو به چه روزی انداختم. غرورمو زیر پا گذاشتم. الانم هارون از دست دادم. نه آبجی از دستش نمیدی. تو رو خدا گریه نکن. به خاطر هیچی از دستش نمیدی، قسم میخورم. باور کن. آبجی ماشین داره میاد، مواظب باش. هنوزم باهاش قرار میذاری؟ نه. دروغ نگو. حالا که بچهش تو شکمته، ترک کردن تولگا چه توجیهی میتونه داشته باشه در حالی که این همه دوستت داره؟ آبجی لطفاً، کسی تو زندگیم نیست. با کسی ملاقات نمی کنم. پس در این صورت اون بچه رو باید سختش کنی. این کارو نمی کنم. یا برمیگردی پیش تولگا یا از این بچه دست میکشی. چاره دیگه ای نداری. این کارو نمی کنم. اون بچه منه. کسی نمیتونه اونو ازم بگیره. آبجی! خواهش میکنم منو ببخشی. هر راهی امتحان کردم ولی نمیتونم دلمو قانع کنم. درست مثل شما منم مغلوب عشق شدم، اسیرش شدم. عشق آدمو وادار به هر کاری میکنه، حتی باعث میشه بزرگترین دروغا رو بگی. خوب ببین ملدا، اونی که قراره همسرت بشه به تو بله میگه یا به دروغت. بدترین کابوس عمرم به شکل پوست و استخون سر رام وایساده. چه کابوسی از این بدتر؟ اون خواهر تو نیست، فقط یه خوابه. بزن لهش کن، نابودش کن، الان وقتشه. اگه دلت بیشتر از من سوخته، اگه اینطوری عدالت برقرار میشه، آبجی هرگز ترمز نکن. نمیترسم. کافیه وقتی چشممو باز میکنم همه چی تموم شده باشه. سلام. خوش اومدید. دختر من، بیا ببینم خوشگلم. یه آها. در ببند. بیا دختر خوشگلم، رسیدیم خونمون. الان پدر و دختر حسابی خوش میگذرونیم. بعدش هم هر قصه‌ای که بخوای برات میخونم. دختر خوشگل و نازم. ادا؟
تو برگشتی؟ آره برگشتم. این بارانه؟ بیا دخترم. باران تو چقدر خوشگلی عزیز دلم. دلت واسه بابا تنگ شده بود؟ ادا کجاست؟ ادا و ملدا با هم بودن. موضوع مهمی بود که باید با هم حرف می‌زدم. باران انگار خودشو کثیف کرده. به دیلک بگیم فوراً بیاد اینجا. امروز فقط به باران رسیدگی میکنه. بدش به من. خاله دیلک الان جاشو عوض میکنه. چطور میتونی تو صورتم نگاه کنی؟ چطور میتونی با قیافه ی حق به جانب جلوم وایسی؟ گناهم بزرگه. حتی اگه غیر عمدی این کارو کرده باشم، ولی ناحقم نیستم. کی تونسته جلوی تقدیرش وایسته؟ ضعیفم ولی آبجی، منم انسانم. لطفا منو درک کن. چشات همچین با نور خیانت برق میزنن که حتی هزاران سالم گریه کنی بازم گناهات پاک نمیشن. ادا هنوز چنان بهت وابستم که به قدری دوست دارم که برای اینکه حق با تو باشه هر ناحقی رو به گردن میگیرم. نفرتم به تو به راحتی تموم نمیشه. ادا خوب نگام کن، من قربانی تو هم. الان هم زخمیم هم چاقو. شایدم جلادت باشم. آفرین پرنسس ناز من. الان آروم بگیر بخواب بابا باشه. مرسی عمو هارونش. باقیشو خودمون حل میکنیم. بس تصمیم گرفتی که پدر باشی؟ آره همینطوره. فکر نکن تون صدای سرزنش آمیزتو متوجه نشده. ولی مشکل بین من و زنم و دخترم فقط به خودمون مربوط میشه. بعد از اینم دیگه قصد ندارم از دخترم جدا بشم. دخترت؟ به نظرم دیگه وقتشه به این دروغا خاتمه بدین آقا. چه دروغی؟ هر دومون خوب میدونیم که باران دختر تو نیست. شیرشو آوردم. جونم. ببینم منظورت از اون حرف چی بود؟ فقط گفتم باران دختر تو نیست. و در زمین دیگه راز نیست. همه اینو فهمیدن، حتی پدر ادا. وقتی که اینجا نبودی خیلی چیزا تغییر کرد. دیگه هیچی مثل سابق نیست. فقط ادا میتونه تصمیم بگیره چی باید تغییر کنه. تا زمانی که اون بخواد کنارش میمونم و به پدر بودن باران ادامه میدم. همه هم باید اینو بپذیرن. و میگی با هم میبینیم چی میشه. آره میبینیم. ولی در یه مورد حق با توه. دیگه هیچی مثل سابق نمیشه.
آبجی خواهش میکنم با هم حرف بزن. آبجی آبجی از سر رام بکش کنار لعنتی. میخوای بکشمت؟ آبجی خواهش میکنم گوش کن. من نمیدونستم. وقتی ما با هم آشنا شدیم هیچ کدوممون نمیدونستیم. قسم میخورم. چیو نمیدونستی؟ آبجی ما بگو دیگه چی؟ که عشق خواهرتو دزدیدی؟ تو روز خواستگاری هم نمیدونستی؟ تو مراسم بله برون نامزدی وقتی کنارت گریه میکردم و باهات درد و دل میکردم که زن دیگه ای تو زندگیشه بازم نمیدونستی؟ جواب بده. چیزی که حتی از گفتنش هم شرم داری چطور تونستی انجامش بدی؟ گریه رو تمومش کن. گفتم گریه نکن. حق نداری گریه کنی یا ناراحت باشی. تو این کار کردی. تو همه چی رو شروع کردی. همه چی ما ازم گرفتی. دیگه چی میخوای؟ که ببخشمت؟ همه چی رو فراموش کنه؟ تو چشام نگاه کن و جواب بده. جواب بده. متاسفم آبجی، خیلی متاسفم. باور کن ما خیلی عذاب کشیدیم. هر روز برامون مثل شکنجه بود. دیدم تو عکس چقدر شکنجه میدیدی. دست تو دست هم، چشم تو چشم، خیلی معصومانه، خیلی خوشحال. تو اصلا هم ناراحت نیستی. اگه ناراحت بودی من احمق فرض نمی کردی. تو چشم نگاه نمی کردی و دروغ نمی گفتی. نقش بازی نمی کردی. اما این کار کردی. به خاطر تو هارون از من متنفر شد. جلوی اون سکه یه پول شدم مثل یه بیچاره. آخه چرا؟ به خاطر خواهری که بیشتر از جونم دوستش داشتم. نه تنها عشقمو بلکه غرورم و حتی شخصیتمو ازم گرفتی. به لطف تو دیگه نمیتونم تو آینم نگاه کنم. آبجی خواستم بمیرم. قسم میخورم لحظه آخر نجاتم داد. کاشکی میمردم. هر دفعه به هم نگاه میکردی میگفتم چرا زنده ام. دروغگو. پشت سرم خندیدین، مسخرم کردین. اینم اون برات خریده؟ در حالی که اینو به گردنت داری من سرویس الماسمو باز کردم. چیزیو که مال من بود مجبور شدم استفادهش نکنم. تو مایه فلاکتم شدی. آبجی از خودم متنفر شدم. بارها فرار کردم. خواستم مانع این اتفاقا بشم ولی هر دفعه برگشتی. حتی روز عروسی من با اون بودی. خودم تو باغچه دیدمتون. تو خونه ای که من عروس بودم شما یه خونواده شدین. خونه رو واسم قبر کردین. چطور با خواهرت این کارو کردی؟ چطور به جون و خونه خودت خیانت کردی؟ فکر کردی مجازات نمیشی؟ آبجی میکشمت. تو بارها منو بی نفس گذاشتی. بارها قلبم ایستاد. بارها خواستم خفت کنم. حتی اونی که عاشقش بودم ولی نتونستم به اندازه تو بد باشم. به جاش خودخوری کردم. قلب خودم از جا کندم. بابام و مادرم و خونوادم رو نابود کردی. وقتی باران حقیقت رو بفهمه به اون چی میخوای بگی؟ مادری که از دخترش خجالت بکشه چه زندگی میتونه داشته باشه؟ به خاطر اینکه مادری مثل تو داره هم از تو هم از خودش متنفر میشه. خصوصا از تو. حالا بکش کنار. ممکنه خیلی اشتباه کرده باشم. هرچی که بهم گفتی حقم بود. ولی من مادر خوبی هستم. کاری نکردم که مایه شرمندگی دخترم باشم. من بزرگترین فداکاری رو به خاطر اون کردم. برای اینکه خوشبخت باشه با پدرش بزرگ بشه. چه فداکاری بزرگی. آفرین. فکر میکنی اینطوری تبرئه میشی؟ نه ولی فقط من مسبب این اتفاقا نیستم. مگه تو خیلی معصومی؟ چی؟ منم مقصرم؟ آره؟ آره مقصری.
با اینکه میدونستی هارون عاشق یکی دیگه است ازش جدا نشدی. با اینکه میدونستی عذابت میده بازم کنارش بودی. من پاک نیستم ولی تو میتونستی پاک بمونی. اگه تا این حد دلت سوخته پس تو هم مقصری. من هر کاری کردم به خاطر عشقم کردم. به خاطرش از خودم گذشتم. اگه تو از زندگی میرفتی همه چی درست میشد. همه چی خوشبخت میشدی. باور کن نتونستم آبجی. منم مثل تو نتونستم از عشقم بگذرم. به خاطر باران، به خاطر خودم. باور کن خواستم ولی نتونستم. چرا هارون؟ وقتی بیرون هزاران مرد هست، چرا مردی که من عاشقش بودم؟ دست خودم نبود. بعد از اینم هر اتفاقی که بیفته به خودت مربوطه. آبجی چرا سر راه قرار گرفتی؟ چرا بهترین عشق دنیا رو بهم دادی؟ چرا نفسم شدی؟ بالاخره تونستم با تماس بگیرم. بده خیلی نگرانت شدم عشقم. تو به من گفتی ملا اومد، بعدش هم یهو تلفن رو قطع کردی و رفتی. ادا میشنوی؟ ادا اونجایی؟ ادا جنان با نفرت به هم نگاه کرد که گریه نکن عشقم، گریه نکن. میخواستم بمیرم ولی اون نگاهشو هرگز نبینم. گوش کن نازنینم، الان راه میافتم میام پیشت، نگران نباش. بارانو برام بیار، دخترمو برام بیار. باشه عشق دلم، باشه. دیگه تموم شد. من دیگه خواهری ندارم. من اونو نابود کردم. پسرم این اواخر روزای سختی داشتیم، خصوصا زنت خیلی پریشون بود، روزای خیلی بدی رو پشت سر گذاشت. ولی خدا رو شکر همش تموم شد. نتونستم تو روزای سخت کنارتون باشم. میدونی کلمه کاشکی چیزی رو تغییر نمیده، ولی نباید ادا رو تنها میذاشتم. به هر حال به جای اینکه افسوس نبود تو بخورم، خوشحالم که هستی پسرم. بعد از اینم کنارتم.
تو هم کنارمونی. خب راستش کنجکاوم بدونم وقتی از ما دور بودی تو آمریکا چه اتفاقاتی افتاد؟ همه چی مثل یه رویا بود. اینکه کجام، از کجا اومدم، کجا میرم، انگار جواب همه چی پشت یه پرده ای از مه بود. انگار تو مسیر طول و درازی که کسی منو نمیشناخت مسافر تونل زمان بودم. راستش سفرم به اون خاک نبود، به درون خودم بود. کیلومترها مفهومی نداشت. هرچی از خودم فرار میکردم باز با خودم روبرو میشدم. اینو تو اون تصادف بهتر فهمیدم. چطور تصادف کردی؟ داشتم با موتور میرفتم که یهو کنترلش از دستم خارج شد. یعنی زمان مهم نبود ولی باعث شد متوجه یه چیزایی بشم. وقتی روی زمین بی حرکت خوابیده بودم یه آن بی نفس موندم. اون لحظه خیلی چیزا از ذهنم گذشت. هم تنها بودم هم نبودم. تمام چیزایی که میخواستم ازشون فرار کنم و خلاص بشم با هم بودن. هیچی تغییر نکرده بود. منم هیچ تغییری نکردم. احساسم و فکرم همون قبلی ها بود. یعنی سفر من، چیزی که تو بهش میگی فرار، هیچ تغییری تو من ایجاد نکرد. چون خودت هم بردی، برای همینه. انگار آره. تو اون لحظه تصمیم گرفتم به جای هزیون برگردم و قدمای محکمتری برای آیندم بردارم. مولانا میفرماید دیروز گذشت، مانند دیروز حرفهای دیروز هم گذشت. امروز باید حرفهای تازه‌ای گفت. پس شروع کن و قدم بردار. به سمت زن و بچت برگرد، دلشونو به دست بیار، مشکلاتشونو حل کن و به راحت همراه خانوادت ادامه بده پسرم. اون موقع میبینی چقدر زندگی راحت تر میشه. بیا اینجا ببینم. بیا پسر عزیزم، بیا قربونت برم. چه آتیش سوزی؟ تو چی داری میگی؟ اون حقش بود. زندگیمو تبدیل به جهنم کرده بود، منم سوزوندمش. یعنی اون آتیش سوزی؟ آره، کار من بود. اجازه ندادم خونوادم از هم بکشه. برای محافظت از خونوادم هر کاری میکنم. چطور همچین کاری کردی؟ چطور؟ تو نزدیک بود یه زن حامله و پسرمو به کشتن بدی. من دیگه از این به بعد اینجا. چرا چیزی که میخوام یادم بره یادم نمیره؟ چرا وقتی میخوام ببخشمت مدام سر و کلت پیدا میشه؟ بلاهایی که سرم آوردی بس نبود؟ عشقمو ازم گرفتی. تنها چیزی که باقی گذاشتی ناراحتی و اضطرابه. دیگه چی ازم میخوای جونمو؟ چی شد؟ تو من خوشبخت‌ترین مرد دنیا کردی. منم تو رو خوشبخت‌ترین زن دنیا میکنم. دوستت دارم. بیشتر از من؟ عشقم، من دیگه باید برم. نسا میدونم بیتابی میکنی که این خبر رو به همه بگی، ولی اجازه بده اول من این موضوع رو با هارون در میون بذارم. با دوستم بشینیم و مرد و مردونه حرف بزنیم. باشه، هر طور راحتی.
تو خیلی خوبی. اینقدر لوسم نکن دیگه. میبینمت. میبینمت. بفرمایید. چیز دیگه لازم دارین؟ نه. بله آقای کرای. سلام شیر خانم. همونطور که گفتین آقا بوراکو تعقیب کردم. خب همونطور که حدس میزدین با یه زن ملاقات کردن و الانم توی رستورانن. خب چطورن؟ یعنی صمیمی‌ان؟ عکس‌ها رو ببینین خودتون متوجه میشین. آقای کرای یه سوال از شما پرسیدم، صمیمی هستن یا نه؟ بله شیر خانم، خیلی هم زیاد. باشه عکس عصر به دستم برسه. براتون میل میزنم. روز بخیر. میبینی بهتون نشون میدم بازی کردن با غرورم چه تاوانی داره. نه روی سینه‌مو میبینی نه منو. ازت متنفرم. متنفر.